روحانیت امروز مداح دربار شده، مرجعیت امروز مداح دربار شده، امروز آلت دست یک فاسق فاجر، یک بنی امیه و بنی عباس حاضر شده. روحانیت و مرجعیت امروز حالش اینه. و مرکز اغلب گمراهی ها و جهالت های شیعه و بیدینی شیعه علمای شیعه شدند، مراجع شیعه شدند. من تنها از طلاب و اینا و طلاب که غرب زده از اونا گلایه ندارم، از اونا گلایه ای نیست. علمای شیعه، علمای سنتی که خودشان را سنتی میدارن در این مسئله خیلی مسئولیت دارن، خیلی زیاد مسئولیت دارن. اون قدر که این آقایون مصلحت بیت خود، مصلحت مرجعیت خود را می اندیشن، 100 آیا به فکر ولایت امیر المؤمنین علیه الصلاة والسلام و ولایت ائمه اطهار علیهم الصلاة والسلام هستن؟ کلا و ابدا نیستن، کلا و ابدا نیستن. همه فکر و ذکر اینها مرجعیت خودشان، مصلحت بیت خودشان که این چطور مقلدین بیشتر میشه، چطور وکلای ما بیشتر میشه، چطور خمس از فلان تجار چطور بکنیم، همش به این فکر و ذکر هستن اینا. فسقه فجره. خدا از شما بازخواست بکنه، خدا از شما بازخواست بکنه. و الحمدلله رب العالمین، الحمدلله رب العالمین که خدا به ما نشان داد که اگر امام زمان علیه الصلاة والسلام بیاد از دم شما را اعدام بکند، شما را سرتان را از بدن جدا بکند، از یک سر، الحمدلله خدا برای ما ثابت کرد که عین حق خواهد بود. و حق امام زمان علیه الصلاة والسلام اینه که با شما معامله کافر حربی بکند، چون شما با امام زمان علیه السلام معامله کافر حربی کردید. شما اگر امام زمان علیه الصلاة والسلام را کافر نمیدانستید، در مال او مانند کافر مال کافر حربی تصرف نمی کردید. مال امام زمان علیه السلام اگر مال اندازه مال خودتان حرص بر حفظ او ندارید که در اون راهی که مال مصلحت کسی که مال این مال منه، من این مال خدا در اون مال راهی که مصلحت خودم باشد صرف میکنم، درسته یا نه؟ شما مال امام زمان علیه الصلاة والسلام را مثل مال کافر حربی که در اون راهی که مخالف امام زمان علیه السلام اغلب اون را مصرف میکنید. شما با امام زمان علیه الصلاة والسلام معامله کافر حربی میکنید. لذا حق دارد امام عصر علیه الصلاة والسلام وقتی که ظهور بکند، چه در قم چه در نجف اشرف، با شما همان معامله را بکند همونطوری که در احادیث و روایات آمده.